دوستای خوبم، سلام. امروز میخوام براتون خوراک لوبیا درست کنم. با من همراه باشید. مواد لازم: لوبیا، پیاز، سیب زمینی، رب، نمک و فلفل، زردچوبه. اول از همه لوبیا و پیاز رو با کمی روغن با هم تفت میدیم. نمک، فلفل و زردچوبه رو اضافه می‌کنیم. حالا به میزان دلخواهتون آب رو اضافه کنید. در قابلمه رو بذارید تا لوبیاهاتون بپزه. حالا سیب زمینی هایی رو که از قبل خرد کردیم به خوراکمون اضافه میکنیم. داخل یک قابلمه جدا کمی روغن بریزید و رب گوجه فرنگی رو داخلش سرخ کنید. در نهایت بعد از اینکه ربمون خوب سرخ شد، اون رو به خوراک لوبیامون اضافه می‌کنیم. خوراک لوبیای شما آماده است. بفرمایید. راستی خوشحال میشم اگه نظراتتون رو برام بنویسید و لایک کنید و کانال منو سابسکرایب کنید و حتما زنگوله پیجم رو فعال کنید.